برنامه زنده سرزمین عشق در شبکه جهانی امام حسین علیه السلام یک از عالمان سنی مذهب دعوت کرد که با حضور در این برنامه به سوالات شیعه پاسخ دهند. سری جدید این برنامه با حضور حجت الاسلام و المسلمین درایتی و به صورت زنده و مستقیم از شهر مقدس کربلا پخش می شود. خالی بودن یک صندلی و اختصاص دادن آن به علمای سنی مذهب به منظور پاسخ دادن به سوالات بی پاسخ شیعیان از مذاهب مخالفین از مزیت‌های این سری از برنامه سرزمین عشق است. در این برنامه حجت الاسلام و المسلمین درایتی با پرداختن به تاریخ صدر اسلام و خلفا و بزرگان اهل تسنن سوالاتی را از علما و مفتیهای آنها مطرح می کند. هم‌اکنون با وجود گذشتن 5 روز از آغاز این برنامه هنوز صندلی سوم خالی است و هیچ کدام از علمای سنی کشورهای اسلامی برای شرکت در این مناظره به صورت زنده و مستقیم اعلام آمادگی نکردند. جناب استاد گفتند که اگر بشود یه صندلی اینجا بگذاریم و دعوت کنیم. آقا ما رفتیم لابلای تاریخ رو گشتیم، چند تا سوال برامون پیش اومده، خواهیم این سوال ها رو مطرح کنیم، منتظریم یکی بیاد روی این صندلی بنشینه جواب سوال های ما رو بگه، برای ما شرح بده این مطالبی که آمده توی این کتاب ها آیا دروغه؟ آیا اینا وجود نداشته؟ آیا اینها نبوده؟ آیا شما بر طبق همین ها فتوا نمیدید؟ ما منتظریم مفتی ها، مولوی ها، امام جماعت ها، علمای اهل تسنن، هر کدومشون که راغب هستن، پاسخی دارن، پاسخ منطقی دارن برای این سوالات، بیان اینجا بنشینن کنار ما، حتی ما حاضریم هزینه رفت و آمدشون رو هم بپردازیم، بیان و این پاسخ این سوالات رو بگن، شفاف سازی کنن، روشن کنن که آیا این سوالات هست یا نیست. بنده از همین جا به تمام مولوی های اهل سنت دنیا در هر جا هستن اعلام آمادگی میکنم، از هر کجای دنیا، همچنانی که شما هم فرمودید شبکه تقبل هزینه میکنه، بلیتتون رایگان، هتلتون بهترین هتل، پاکت هم میدن بهتون، بیان اینجا با احترام با عزت بنشینید جواب ما رو بدید. یعنی ببینید دیگه از این شرایط فراهمتر نه هزینه میخوان بکنین، نه کسی اینجا به شما بی احترامی میکنه. ما صندلی گذاشتیم، همه شرایط رو هم آماده کردیم، تشریف بیارید از هر جای دنیا، چه از ایران، چه از مصر، چه از عربستان. مولوی سنی هستی، سنی افراطی حنبلی هستی که خودتو وهابی میدونی، هر کی و هر کی و هر کی، آقا اگر حرفی دارید، چیزی تو چنته دارید، ما 120 قسمت دریغ از یک جواب، یک چیز بوده 350-60 تا اشکال و ایراد به مکتب شما وارد کردیم، یک نفرتون جرئت نکرد جواب بده، یک نفر.